سلام، من رضا اسعد هستم. امروز میخوام یک کامیونت 6 تن رو بهتون معرفی کنم. این ماشین جزو معدود ماشین هایی که موفق شدیم براش کارت اتو کمپینگ بگیریم. کامیونت 6 تن کاما محصول شرکت آریا دیزل. بفرمایید. رضا جون، این ماشین 0 کیلومترش قیمتش چقدره؟ پارسال که این ماشین رو خریدن 1,300,000 اگه اشتباه نکنم. یعنی الان زیر 2 میلیارد تومنه. احتمالاً. حالا قیمت حالا دقیقش قیمت رو دقیقش خبر خودشون باید ندارم در من. بیارن. بله. چی کارا کردی؟ عرضم به خدمت شما که این ماشین مثل همه کامیونت ها به صورت شاسی اومد. شرکت آفاکو زحمت کشیدن اتاقش رو ساختن و در واقع یکی از دلایلی که موفق شدیم براش کارت اتو کمپین بگیریم وجود شرکت آفاکو بود که به واسطه کاربری سازی که داشتند این اتاق رو ساختن و نامه کاربریش رو به راهبر ارجاع دادن. این اتاق برای 4 نفر ساخته شده و امکاناتی که بیرونش هست مثل اکثر کمپر هامون پنجره‌های کمپری، درب کمپری، پروژکتورهای اطراف هر 4 طرف، سایبون برقی و روی قسمت سقفش هم سیستم پنل های خورشیدی و کولر در جای 220 ولت. تو قسمت پایین این اتاق این طرف خب مخزن ادبلوی خود ماشین هست که این دریچه سفید رو گذاشتیم برای بازدید مخزن ادبلو. پشت راه پلش مخزن آب گرم و پشت چرخ عقب یه فضای باکس برای بار. تو قسمت عقب اینجا زیر تخت در واقع باز یه فضای بزرگ برای بار. قسمت عقبش وینچ داره. یه موتوربند هم پشتش هست که برای یه سری تغییرات که با موتوری که تهیه کرده بودن فعلا باز شده که تغییرات روش اعمال بشه. این قسمت پایین موتور برق هست که در حالت حرکت هم قابلیت این رو داره که روشن باشه و کار بکنه. هواکش هم برای خروج دودش گذاشتیم اونجا. بله، اگزوزش رو به بیرون هست و یه سیستم هواکش داره که داخل این باکس هست موتور برق رو خنک بکنه. این قسمت هم قسمت تاسیساتته. این ماشین آب گرم کنه دیزل داره، بخاری در جای 5 کیلووات. عرضم به خدمت شما که اینورتر 3000 وات تمام سینوسی و این دیگه HMI نداره؟ نه، در اونو میشه باز کنی؟ این سیستم برقش به صورت کنترل پنل تاچ هست، کلیدای تاچ داره دیگه، HMI نیستش. این هم فضای تابلو برقش. یعنی حتی اگر HMI هم نداشته باشیم این تابلو برقه لازم داریم در هر صورت. 100% تابلو برق به هر حال برای هر سیستم برقی لازم هستش. بخاری درجه همین یه دونه رو داره؟ همین یه دونه رو داره که 4 کیلویه، درسته؟ 5 کیلووات. این قسمت از بیرون دوش بیرون ماشین هست که آب سرد و گرم رو داره. بعد پمپ آبش چه فرقی با بقیه پمپا داره؟ این پمپ یه دونه مخزن تحت فشار داره، مثل پمپ‌های خونگی که روی پمپ‌ها یه دونه توپلی قرمز رنگ معمولا هست. آره. این میاد چیکار میکنه؟ زمانی که پمپ کار میکنه داخل اون یه بالون هست که آب رو تحت فشار نگه میداره. وقتی شما شیر رو باز میکنی بلافاصله پمپ وارد مدار نمیشه. اول اون بالونه اون آبی که داخل اون قنبلیه ذخیره کرده که حالا توی این به صورت استوانه با فشار بادی که داخلش هست اون آبو خالی میکنه. شاید مثلا شما در حد 2 تا لیوان 3 تا لیوان آب لازم داشته باشین، اصلا لازم نیست پمپ وارد مدار بشه. فشار اون باد آب رو برای شما میاره. اون فشارش که افت میکنه تازه پمپ شروع میکنه به کار کردن و دوباره سیستم لوله کشی رو تحت فشار میبره. بعد دیگه این قسمت هواکش کابین حمام و توالت، اون یکی مال هود
آشپزخونهش هست. دور تا دور هم که دوربین 360 داره، به اضافه این که یه دوربین ثبت وقایع مستقل هم توی کابین جلو داره. به خاطر اینکه کابین راننده به قسمت عقب راه نداره، فقط یک دریچه در حد اینکه بتونن همدیگر رو ببینن، برای همین یه دوربین ثبت وقایع آنلاین برای زمان رانندگی جلو و عقب ماشین هست. تو قسمت عقب هم که باشن یه دوربین 360 هست که زمان استراحت میتونن دور تا دور ماشین رو ببینن. این دوتا کامیونت دستگیره هم بگو. اون دوتا دستگیره در دستگیره های تخلیه مخازن فاضلاب سیاه و خاکستری هستش. این قسمت هم که خب باک فابریک گازوئیل ماشینه. این از این کامیونت سوراخ سخت نیست آدم گازوئیل بزنه؟ نه، به نظرم نازل سخت ممکنه بره تو. نه، دریچه سوختش خیلی بزرگه. مثلا ماشین سواری نیست که یه دریچه نازک داشته باشه. این کامیونت هم مثل کامیونت های دیگه برای دسترسی به موتورش کله این اتاق بلند میشه و دسترسی به موتور رو داره. از نظر کیفیت خود ماشین بدی نیست. همه امکانات روز رو داره، سیستم ABS رو داره، سیستم رادار بین خطوط رو داره. موتورش چیه؟ موتورش نمیدونم، تا حالا ندیدمش. موتور چینیه. فورس رو میدونم که موتورش کامنز بود. اینو نمیدونم چیه. ببینیم چیه. ببین. یه دونه پین اینجا داریم که باید درش بیاریم. موتورش وایسی دیزل، موتور چینیه. ولی چیزی که مشهوده 4 سیلندر توربو، احتمالاً حجمش هم 2500 اینا باشه دیگه. قاعدتاً باید 2800 باشه. اینترکولر هم داره. 2600. موتور 2600 سوپردار و سیستمش هم باد داره، یعنی ترمزا، کلاج، تعویض دنده همه با باد انجام میشه. فنابندی هر چهارچرخش هم شمشه که خب توی کامیونت های باری خیلی طبیعیه این اتفاق. ولی از نظر رانندگی، چون من پشتش نشستم، هم پشت این نشستم هم پشت فورس نشستم، این خیلی خشک‌تر از فورسه. خشک‌تره. تکونه کابینش بیشتره. فورس خیلی نرم‌تره. این پنجره‌ایه که بین پنجره کابین راننده و عقب هست برای اینکه بتونن همدیگر رو ببینن تو حرکت. اینجا یه دونه که میشه بعداً اینو تبدیل به یک راه کرد. درسته؟ میشه راه هم کرد. اون پنجره این اتاقو ورداریم، اونم ورداریم، دورش یه حالت کرکره واشر مثل اتوبوس‌های آکاردئونی، از این کرکره آکاردئونی گذاشت که راه پیدا بکنم به هم. اون بالا هم یه رکی گذاشتیم برای نصب قایق. توش هم بهتون نشون بدم. جلو جای نشستن 3 نفر سرنشین رو داره با راننده و یه خواب کوچولو هم این پشت داره برای استراحتشون. اونم که برای دوربین 360. اگه موافق باشی بریم داخلش رو ببینیم. بریم تو. درای کمپری طراحیشون خب یه مقدار شکیل هستش دیگه. حالا مال شرکت‌های مختلف داره. یه دونه سطل زباله روش داره و شیشه‌ای که روی در هست باز و بسته نمیشه، ولی پشتش پرده رو داره.
دستگیرش هم بگو که چرا خاصه، یه طرفش پایین تره یه طرف بالاتره دیگه. ببین توی کاروان خب وقتی شما میخواین سوارش بشین از سطح زمین میخواین وارد کمپرتون بشین، پس به طب دستگیره باید تو ارتفاعی باشه که شما بتونید راحت باز و بستش کنید. از داخل ارتفاعتون بالاتره، برای همین دستگیره داخلی قدش بالندتر از دستگیره خارجیش هستش. از دو جهت، از دو ارتفاع هم قفل شده دیگه، یعنی بخواد دزد خراب کنه عمدتاً دیلم میندازه اینجا، میبینه خبری نیست چون نمیدونه اونجاست. حالا این فیلمو ببینن خب دزدا یاد میگیرن دیگه. بریم داخل. قسمت برقیش اینجاست. بذار اول یه دور بزنم اینجا. کامل اینجا نشیمنه، اینجا آشپزخونه، خواب و اینو بعدش رضا میاد توضیح میده. حموم و دستشوی خیلی باحال، خوابش هم که خیلی باحاله. عرض کابین چقدر رضا؟ 2 متر. عرض داخلی مفید 2 متر. خیلی عالیه پس تخت خوابش. بله 2 در 130 سایز تختش هست. دور تا دور قسمت بالا که خب کمد و کابینت هست، اون قسمت عقب برای لباساشون، این قسمت جلو هم برای وسایل آشپزخونه. خب تو این قسمت جلو به محض اینکه وارد میشین این در اول جا کفشیه. زیر این کمد نشیمنی که اینجا میبینین کلا باکسی هستش که برای وسایله. اون گوشه فقط باتریای قسمت کمپر هست، بقیه خالیه برای وسیله گذاشتن. میز برقیه؟ میزی که داره در واقع اصطلاحی که ما براش گذاشتیم میز سیلندری بهش میگیم، به خاطر اینکه داخلش یه دونه جک گازی داره و ارتفاعش تغییر میکنه. یه زامن داره، این زامن رو که فشار میدین میز تو هر ارتفاع خاصی وای میسته. و یه مزیت دیگه ای که این میز داره، صفحش میتونه به این ور به این ور و حتی جلو و عقب تغییر بکنه. نمیچرخه؟ نه چرخش نداره، فقط توی این زاویه ها. هر زاویه‌ای که مد نظر بود زامن داره قفل میشه و موقع خواب هم میره پایین، هم سطح تخت میشه و تمام این پشتی های نشیمن میاد روش و اینجا باز دوباره یه تخت 2 نفر است. توی این قسمتمون هم که خب سینک گاز هست، کمد و کابینت هایی که برای استفاده، یه دونه سوپری برای جای ادویه جا، برگشت هم کشو، یه دونه مایکروفر و اجاق گاز 2 شعله کمپری. چرا کمپری؟ به خاطر اینکه اجاق گازهای کمپری هم از نظر مصرف سوخت فوق‌العاده کم مصرف هستن و همین که شعله پخش کن هولدر قابلمه‌شون کلا سفت هستش، یعنی به هیچ عنوان اینا تکون نمیخوره توی حرکت و درب شیشه یه سکوریتی که داره باعث میشه که زمانی که شما گاز و احتیاج ندارید این شیشه رو ببندین، کلا یه سطح کار بزرگ برای آشپزی دارید. اینجا هودشه، 3 تا دور فن داره، چراغ داره، خیلی خوبه. که اون هواکش سفیده که از بیرون وصل از بیرون بود دیدین به این خروجی به این هوده وصلش. کمد بالا رو هم باز می‌کنی ببین. بله. دستگیرام که همه قفل شده که در دستگیرام همه کمپری هستش که دیگه وقتی میبندین دیگه باز نمیشه، تا زمان وسطش رو فشار بدین قفلش باز بشه. این مانیتور دوربین 360 هستش که زمانی که داخل ماشین هستن توی این قسمت کمپر هستن میتونن تصویر دور تا دور ماشینشون رو ببینن. کلید سایه‌مون، یه دونه پریز برای مصرف برق 220 ولت، پورت یو اس بی شارژر و این هم کنترل پنل تاچی که تمام قسمت برقی رو باش کنترل میکنن. سطح مخازن رو به صورت 3 تا گیج نشون میده، دما و ولتاژ باتریمون رو و کلیدهایی که برای روشن کردن پمپ، یخچال، فریزر، اینورتر و روشنی های بیرون و داخل کابین هست. اون سیاه دماسنجه؟ این سیاه در واقع چشمی DVR این دوربین
360 هستش که با کنترل بتونی باش کار با کنی. کنترل شما اگر که دوست داشته باشی فقط تصویر پشت رو ببینی میتونی تغییرش بدی که فقط تصویر پشت بیاد، یا تصویرهای هر جهتی رو که بخوای میتونی به تنهایی فقط اون تصویر رو ببینی. یه سوال اینجا ازت بپرسم. بله. میدونم که تو ماشین شخصی که ابرا هست از سیستم HMI استفاده کردی. بله. الان که اینم هست، اگه بخوای مقایسه بکنین، نه رضای اسعد، یه آدم عادی که زیاد فنی نیست، پیشنهادت اینه که از سیستم HMI واسه برق ماشینش استفاده کنی یا همینقدر ساده؟ ببین سیستم HMI درسته در ظاهر خیلی سیستم پیچیده‌ای هست و واقعا هم همینه، ولی از نظر استفاده برای کاربر دقیقا عین همین سیستمه. منتها تو سیستم HMI قابلیت‌های بیشتری در اختیار داریم، یعنی خیلی کارهای بیشتری میتونیم باهاش بکنیم. در این سیستم فقط محدود میشیم به اینکه حالا توی این مدل 3 تا سطح مخزن رو ببینیم، ولتاژ، دما و کلیدهای آن و آف. ولی تو سیستم HMI به خاطر اینکه PLC داره و قابلیت برنامه نویسی داره خیلی کارهای جالبتری میشه روش انجام داد، امکانات بیشتری در اختیارمون میذاره، ولی از نظر عملکرد دقیقا عین همینه. به اون تابلوش خیلی توجه نکنید که وای چقدر سیمپچی زیادی داره و اصلا چیز سخت و دشواری نیست و اصلا هم احتیاج نداره که کاربری که قراره باش کار بکنه خیلی آدم فنی باشه که بتونه خودش از پسش بر بیاد. آخه اون تابلوه تو همینم هست دیگه. دقیقا یعنی ما اون در نهایت تابلو فقط برقه چون تو سیستم HMI چون PLC داره به خاطر اینکه بشه باش برنامه داد. PLC یه همون مانیتوره میشه دیگه. نه HMI میشه مانیتوره، خب PLC اون بلوک های مشکی رنگی که توی تابلو برقش هست اونا میشه PLC. اون چون فرامین بیشتری میتونی بهش بدی و خروجی های بیشتری میتونی ازش بگیری، مقدار سیمکشی و ترمینال که تو تابلوش هست خیلی بیشتره. این سیستم هم بالاخره تابلو برق لازم داره به خاطر اینکه تمام سیستم های برقی همه باید کابل هاشون بره داخل یه تابلو. اینجوری نیستش که توی کمپر مثلا شما بگی خیلی خب یه چراغ اینجا دارم یه چراغ هم اینجا، بیام از این یه انشعاب بگیرم به اینم بدم. توی سیستم کمپر الان هر کدوم از لاین های این چراغ ها مستقل سیمش تا تابلو برق رفته، یعنی به هر علتی اگر این چراغ مشکل پیدا کرد فقط همینه دیگه، نمیاد کابل و مسیر این بقیه روشنایی ها را مختل بکنه. هر سیستم روشنایی برای خودش یک رشته انشعاب مستقل داره، پس تابلو برق تو هر دوتا باید باشه. اختلاف قیمت این سیستم، اسم این سیستم چیه؟ این سیستم پنل کنترل پنل 8 کلید تاچ. اختلاف قیمت HMI با این چقدره؟ خیلی زیاده. HMI الان با شرایط دلار چون تمام قطعات تابلو برقش مثل PLC و خود همون مانیتور HMIش حالا بستگی به برنداش داره. برندی که خب ما داریم استفاده میکنیم برند عمرون هست دیگه، کسایی که کار صنعتی میکنن میدونن که دیگه بهترین برند موجود دنیا هستش. حالا شاید باز خفن‌تر از این هم وجود داشته باشه، ولی الان یه سیستم HMI با تابلو برقش و راه اندازیش و برنامه نویسیش تقریبا فکر کنم اولوش 130 تا 150 میلیون الان هزینهش بشه، ولی یه همچین کنترل پنل کوچیکی حالا درسته اینم تابلو برق رو داره، این مجموعه شاید مثلا با هولوش 40 تومن. اوه پس اختلافشون تقریبا 3 برابره. 3 برابر میشه. ولی گفتم از اون طرف قابلیت های بیشتری در اختیار داریم. یعنی شما توی سیستم HMI چون همه چیش دیگه PLC هست و قابلیت برنامه ریزی هست، شما مثلا میتونی به پمپ آبت بگی که آقا اگر که آب مخزن من از این درجه به این درجه رسید شما پمپ روشن شو، بدون اینکه لازم باشه من کاربر کلیدی رو بزنم، روشن شو و شروع کن مثلا آب و سیرکوله بکن. یا اگر دمای هوا به این عدد رسید شما بخاری رو روشنش کن، یا دما به این عدد رسید اصلا کلا سیستم رو خاموش کن. یا اگه باتریمون از اینقدر اومد پایین‌تر آمپرش همه چیزا خاموش کن. همه چیز رو خاموش کن. یا مثلا میگم شما میتونی براش سناریو بذاری
که وقتی وارد کمپر میشی لازم نباشه بری روی مانیتور HMI دونه دونه کلیدا رو بزنی، فقط کافیه یک کلید رو بزنی، میتونی به ترتیب طبق برنامه‌ای که می‌نویسی تمام اون چراغ‌هایی که داخل کمپر هست به ترتیب روشن بشه، یا مثلا توی شب تمام نورا رو برات کم بکنه. این امکاناتیه که خب توی این سیستما وجود نداره، اونم به خاطر اینکه اون قابل برنامه‌نویسیه، یعنی هر چیزی که شما بهش بدی رو برات اجرا میکنه. سوال آخرم، احتمال خرابی در سیستم HMI بیشتر است یا سیستم کنترل پنل؟ هر جفتش در یک سطحه. ببین سیستم HMI حالا درسته ما به تازگی توی کمپر داریم استفاده میکنیم، ولی این سیستم توی تمام کارخونجات صنعتی، یعنی تمام خط تولیدها، تمام ماشینالات صنعتی، این سیستم برای فرمان دادن به ماشینالات استفاده میشه. پس یعنی اینکه درصد خرابیش باید خیلی پایین باشه، چون الان ما تو کمپر داریم استفاده میکنیم. حالا مثلا میگم یه چراغ روشن نشد، ولی یه خط تولید یا یه ماشین مثلا میگم که 40 متر طول این ماشین هستش و با سیستم HMI تمام قطعاتش کنترل میشه، این اگه قرار باشه 10 دقیقه بخوابه، خب یعنی یه خط تولید افت کرده توی یه روز. پس HMI در نهایت با توجه به اختلاف قیمتش بهتره. حالا هر کی خودش میدونه اون دیگه. سلیقه است. HMI هایی که تا حالا نصب کردی خراب شدن؟ تا الان یک دونه خرابی هم نداشته. ولی کنترل پنل ها، کنترل پنل های این مدلی داشتیم که اون کیت رله فیوزش، رله های داخلش خراب شده بوده، تعمیر کردی. تعمیر شده. خب این قسمت کولر گری 12220 ولته. خیلی ها، من همینجا یه توضیح بدم، خیلی ها میگن که خب ما برای سیستم سرمایش کمپرمون چی کار بکنیم. عقیده شخصی بنده اینه هست که کولر برای کمپر خیلی مناسب نیست، به این علت که تأمین برق کولر خودش یه معضل بزرگ هستش. بهتره که آدم سفرهاشو برای فصل تنظیم بکنه. شما توی فصل گرما پا نشو با کمپر برو جنوب که حتما باید کولر داشته باشی، میتونی بری به قسمت هایی که خنکه و مجبور میشی شب بخاری استفاده بکنی. توی کمپر شما میتونی برق کولر رو، خیلی حالا میگن که خب با سیستم پنل خورشیدی و اینورتر، بله شما میتونی کولر رو با باتری و اینورتر مناسبش روشن بکنی، ولی کن به خاطر مصرف بالا و آمپر زیادی که کولر در حین مصرف میکشه، شما اگر قرار باشه که مثلا 5 ساعت یک کولر با این مشخصات که موتور اینورتر هم داره، یعنی جزو کم مصرف ترین کولرهای موجود هست، رو روشن بکنی، حد اقلش باید نزدیک به 600 تا 800 آمپر باتری داشته باشی. اوکی؟ خیلی سنگین میشه. حالا سنگینیش یه طرف، میگیم که آقا وزن مشکلی نداریم، همه اینا رو ما میذاریم، 800 آمپر باتری هم میذاریم رو ماشین، 5 ساعت کولر کار میکنه، 800 آمپر باتری در نهایت میخواد بشه میرسه به 100 آمپر انرژی داره. حالا اون 800 آمپر رو چقدر باید وقت براش صرف بکنی تا دوباره شارژ بشن؟ یعنی اگر قرار باشه با پنل خورشیدی اینا فقط شارژ بشه، یه چیز اولش 1 هفته تا 10 روز باید ماشین تو آفتاب باشه که اون پنل باتریات شارژ بشه. پس اگر اصرار به این دارین که کولر حتما داشته باشین، باید از موتور برق یا برق شهری، یعنی جایی که میرین کمپ میکنین، دسترسی به برق شهر داشته باشین که بتونین ماشین رو به برق شهر وصل بکنین و کولر انرژی و برقی که لازم داره رو از برق شهر تامین بکنه. جدیدن یه سری پنکه های شارژی اومده، اینو میزنی شارژ میشه، با دور تندش که واقعا باد خوبی هم تولید میکنه 5 ساعت کار میکنه. بله. که این دورش اگر کند بشه خیلی بهتر. یعنی من پیشنهادم اینه که به جای این کولر، اگه مثلا میخواید برید وسط بیابون بمونید و برق 220 در اختیارتون نیست، صدای موتور برقم تو مختونه، از اون پنکه ها دوتا بگیرید، میذارید تو خونه شارژ میشه و میذارید با خودتون و هر وقت لازم شد وصل میکنید سر جاش استفاده میکنید. دقیقا. حالا اگر که عایق بندی داخل کابین و پنجره ها و تهویه داخل کابین هم اصولی باشه، بازم خیلی احتیاجی به کولر نیست.
یعنی وجود یه سانروف. الان مثلا ما روی این ماشین قسمت عقبش سانروف رو گذاشتیم و دور تا دور پنجره های کمپری هستش. 5 تا پنجره داره؟ چند تا داره؟ اه، 3 تا عقب، 2 تا جلو. نه، 4 تا پنجره بازشو با یه سانروف داره. یه دونه پنجره قسمت جلو هم فقط به صورت شیشه هستش. عقبی بازشو نیست؟ این چرا؟ اینا همه پنجره های کمپری هم باز میشن. اوکی. یه دونه هم که سانروف اینجا باز میشه. خب بریم به قسمت خب متفاوت قسمت- این ماشین. اینور نمیگی؟ اونو اول آخر از اینجا. همه میگه. این قسمت هم که کابین حمام و توالتش هستش. یه دونه فن برای تهویه داخل حمام، دوش سقفی و توالت برقی سایلنت. خب اینجا فریزر کشویش هست. این فریزر شما میتونی هم به عنوان یخچال استفاده کنی، هم فریزر. تا منفی 18 درجه زیر صفر برودتش هست. اگر که مواد یخزدنی میخوای داشته باشی، خب درجه رو میذاری زیر صفر. بازش اگر می‌کنم. نه میخوای که به صورت یخچال باشه، درجه رو بالای صفر میذاری و به عنوان یخچال ازش استفاده میکنی. این هم ابعادش. خیلی سایز خوبی داره. توی ابرو هم ما این رو داریم. یعنی یه دونه فریزر کشویی جدا داریم، یه یخچال جداگونه. دیگه برای فریزر و چیز احتیاج نیست که دائما هی بریم در یخچال باز کنیم که توی جای یخیش چیزی برداریم. پایینم که دریچه بخاری درجا. خروجی هوای گرم بخاری درجاست. اینجا هم یخچال کمپریه. این مدل یخچال از دو طرف درش باز میشه. هم از این طرف میتونه درش باز شه، هم از این طرف. خیلی باحاله. و اما چیزی که کنترل پنل بخاری درجا و یه دونه سیستم صوتی بلوتوسی. حالا فلش میخوره، با بلوتوث هم کانکت میشه، حالا برای اینکه موزیک داشته باشه. یه چیز خاصی که حالا توی این ماشین هست، خب بنا به درخواست مالک این ماشین، یه دختر بچه فوق العاده هنرمند دارن ایشون. بنا به درخواست ایشون دوست داشتن که داخل کمپرشون یه دونه پیانو داشته باشن که که من توی تا حالا سفر ندیدم تو هیچ ماشینی باشه. بتونن از هنر دخترشون استفاده کنن و ایشون توی سفرها بتونه به تمریناتش برسه. یک پیانو الکترونیک ولیکن استاندارد از نظر تعداد کلاویه ها. صندلی مخصوصش. خب پس این کمپر خیلی خاص‌تر از اون چیزی که فکر خیلی می‌کردم. خاصه به خاطر وجود این پیانوش. خیلی عالی شد. کاش بلد بودیم الان میشستیم میزدیم این آره ویدیو. ای کاش امروز که داشتیم فیلمش رو میگرفتیم دختر خانمش بود و ملودی زیر صدای این ویدیو رو با هنرنمایی ایشون ضبط میکردیم. کشوهای زیرم که کشوی خالیه. بله کشوی خالیه. اینجا هم یه دونه پورت برق 220، اون طرف هم ولتمت و یو اس بی و شارژر. این کشوها هم که برای وسایل. قسمت تختم اینجا هم باز برای شارژ گوشی اینا هم پریز، هم پورت یو اس بی برای شارژ کردن گوشی و یا وسایلی مثل پنکه، چراغ، چیزایی که با پورت یو اس بی کار میکنن و میتونن از اونجا استفاده بکنن. شما راحت میخوابی اینجا؟ به راحتی. بذار برم ببینی سایزو. یه تم بزن. هنوز از سرتر اضافه هم هست. آخیش حسن کامیونت نسبت به ونها اینه که شما خیلی راحت میتونید توی عرض تخت خوابت رو در بیاری. دقیقا. خب رضا جون، به قسمت جذاب ماجرا رسیدیم. بفرمایید که هزینه ساخت این چقدر شد؟
اگر اشتباه نکنم هزینه ساخت اتاق این ماشین حدود 500 تومن شد که که آفاقو شرکت درست. آفاکو زحمتشو کشید. هزینه تجهیز داخلیش با احتساب تمام لوازم و تجهیزاتی که داخلش نصب شده، اگر دقیق خاطرم مونده باشه فکر کنم حدود 1,600,000 یا همچه عددی شده. یعنی حدود 2 میلیارد تومن. 2 میلیارد به اضافه قیمت خود ماشین. یعنی من احساس میکنم که به 5 تومن کلا این پکیج نمیرسه. و به نسبت پس شما میتونی یک اتاق بزرگتر، ماشین 0 کیلومتر بله و با قیمت نسبتا اقتصادی، حالا 4 میلیارد عدد خیلی بزرگی ها، بله ولی توی رقیبای کمپری عدد خوبیه. دقیقا، با توجه به فضایی که برای کاربر ایجاد میکنه و حسن بزرگش اینه که خب موفق شدیم براش کارت کمپر بگیریم. یعنی در واقع کارت کمپر راهش باز شد برای این سبک خودروها و مشکل بیمه حل میشه به واسطه این داشتن کارت کمپر و همینطور مشکل خرید و فروشش. دیگه پلیس راه نمیاد بگه این چیه پشتش، باید اتاق باری باشه، یا موقع خرید و فروش شما به عنوان کمپر میفروشی، این اتاق با تمام این تجهیزات منتقل میشه به مالک بعدیش. بارنامه و هیچ چیز دیگه کارت لازم نداره. سلامت راننده و اینا هم دیگه اصلا نمیخواد. اصلا. فقط تنها چیزی که باید داشته باشن برای این سبک خودروهای 6 تن داشتن گواهی نامه پای دوه. این جزء که الزاماتشه. اصلا همه تقریبا کمپرها پای دو رو میخوان، بله. حالا مگر تو سایز ونای کوچولو. کوچیک اونا مثلا من شنیدم گواهینامه 3 ردبندی گواهینامه جدید رو من خیلی بلد نیستم، ولی این ماشین های 6 تن حتما پای 2 رو لازم داره. دیگه کار دیگه ای لازم نیست بکنیم. البته یه چیز هم بگم که پلاکشون پلاک زرد میشه، ولی کن هیچ عیبی برای کمپر بودنش نداره. مهم اینه که داخل کارت این ماشین قید شده اوتو کمپینگ. شماره موبایل تو بگو. 0912 150 52 98. آدرس اینستاگراممون هم که رضا اسعد، هم میتونید فارسی سرچ کنید، هم اگر خواستین لاتین بزنید رضا نقطه اسعد ASAAD. خب حالا اینجا نگه داریم. از دیروز من کوچیک شما آرش آروین و رضای عزیز میخوایم یک خدماتی رو ارائه بدیم که رضا الان براتون تعریف میکنه. ما قراره که البته به واسطه خواسته شما مخاطبای عزیز، ما یعنی خود من توی این چندین و چند سالی که در زمینه تجهیز دارم فعالیت میکنم، حداقل روزی 2 الی 3 تا تماس تلفنی دارم در خصوص خرید کمپر آماده. خب ما چون تا الان این کار رو انجام نمیدادیم شرمنده شما میشدیم و میگفتیم که خب ما تو این زمینه فعالیتی نداریم. ولی خب طی جلسه ای که توی کلوپ اوتو کمپینگ داشتیم، برای اینکه یه مقدار کمپرها از نظر استاندارد سر و سامون پیدا بکنن، قرار شد که خب روی کمپرها یه ذره بررسی دقیق تر بشه، استانداردهای حیاتی که هر کمپر باید داشته باشه رو مجاب کنیم که مالکش داخلش به وجود بیاره و حتی سازنده ها و تجهیزکارهای کمپر من جمله خود من قرار بر این هستش که حداقل استانداردهای ضروری که هر کمپر باید داشته باشه رو رعایت بکنه. رو همین حساب تصمیم گرفتیم که بیایم خودروهایی که از نظر ما و کلوب اون استانداردها رو دارن و تمایل به فروششون رو دارن رو کارشناسی بکنیم از همه لحاظ. درست اسمشو گذاشتیم بنگاه، ولی اصلا دلمون نمیخواد سیستم بنگاه بازی باشه.
ما دوست داریم صاف و صادق فروشنده رو با مالک رو در رو کنیم، در صورتی که اون ماشین از نظر ما تایید شده باشه، سلامت لازم رو داشته باشه، استانداردهای لازم رو داشته باشه و قیمت منصفانه داشته باشه. این نیستش که هر ماشین رو به هر قیمتی که اعلام بکنن بفروشیم. به خاطر اینکه دوست داریم ما این فرهنگ کمپر رو ترویجش بدیم و همه مخاطبا بتونن داشته باشن کمپر اگر علاقه بهش دارن. دوست داریم قیمت ها عادلانه باشه. این بازار سودجویانه ای که الان وجود داره توی جامعهمون، توی همه صنفا، دلال بازی هایی که وجود داره، یه نیتمون این بوده که این داستان توی کمپر رو تا جایی که از دستمون بر بیاد بیایم سر و سامونش بدیم. فروشنده رو مستقیم با مالک در ارتباط میذاریم، رو در رو با هم میشینن، چک و چونه هاشون رو میزنن، زمانی که قیمت منصفانه باشه. و قراره که به هر کسی هم کمپر نفروشیم، فقط و فقط به کسانی که اهل سفر هستن، دوست دارن کمپر داشته باشن و ازش استفاده کنن. کمپر رو به عنوان سرمایه گذاری به هیچ عنوان نمیذاریم بفروشن که بخواد قرار باشه الکی باعث تورم و رشد قیمت‌های نجومی کمپر بشه. امیدواریم که با حمایت شما بتونیم موفق باشیم تو این زمینه. اسمش چیه؟ کمپرچی، که هم فارسی هم انگلیسی هم میتونی؟ فارسی هم انگلیسی. میتونید توی اینستاگرام سرچش بکنید. فعلا هم فقط تو اینستاگرام فعلا توی فعاله. اینستاگرام هستش. شمایی که الان دارین این ویدیو رو میبینین، اگر کمپری دارین که تمایل دارین به فروش، اول محبت کنید عکس و مشخصاتش رو توی واتساپ اون دوتا شماره‌ای که داخل پیج هست، هر فرقی نمیکنه، به هر کدوم ارسال بکنید. ما بازدید اولیه رو از روی اون عکس و فیلمی که شما میفرستید انجام میدیم. اگر اون شرایطی که ما مد نظرمون هست داشته باشه رو با شما تماس میگیریم، دعوتتون میکنیم، به همراه خود رو تشریف میارید اینجا دوباره کارشناسیش میکنیم و سر قیمتش به توافق میرسیم که چه قیمتی قراره به مخاطب اعلام بشه. اون موقع ماشین شما اینجا پذیرش میشه برای فروش. توی پیج ما سعی میکنیم که دسته‌بندی داشته باشیم به صورت هایلایت های استوری که بیایم رنج قیمت برای ماشینا مشخص بکنیم. مثلا از 1,000,000 تومان تا 5,000,000 تومان توی یه دسته قرار میگیره، از 5,000,000 تومان تا 10,000,000 تومان توی یه دسته قرار میگیره. شما با توجه به بودجه‌ای که برای این کار در نظر دارید میتونید خیلی راحت توی اون دسته دنبال اون گزینه‌ای باشید که میخواید انتخاب بکنید. وقتی که موردی رو که پسند کردین، با هماهنگی قبلی تشریف میارید، از نزدیک بازدید میکنید و اگر دوست داشتین خب به هر حال اینجا مشاوره هم بهتون میدیم که چه گزینه‌هایی مناسب شرایط شما هست و آگاهانه خرید میکنید. و ترجیح ما اینه که به عنوان یک مشاور کنار شما باشیم. دقیقاً. حالا ما به خنده میگیم بنگاه، ولی آره. که البته کلمه درستیه. این هم خب این یک بنگاه یه بنگاهه. حالا اصطلاح. کلمه بنگاه زشت جا افتاده توی بله. فرهنگ ما، ولی امیدوارم که با تلاش بچه های این تیم کمپرچی و حمایت های شما بتونیم یک کوچولو این زشتی کلمه بنگاه رو با صداقتی که قرار توی کمپرچی اتفاق بیفته جبران کنیم. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردیم. به امید دیدارتون. این ویدیو رو، این کانال رو باز قاطی میکنم، زنگوله کجاست و اینا، زنگوله رو نگه نزدید بزنید، چون از این ویدیوها همینجوری هی میاد توی این کانال. برای اونایی که علاقه دارن به کمپر بفرستین، برای اونایی که دوست دارن کمپر تهیه کنن حتما بفرستین، هم این ویدیو رو هم پیج کمپرچی رو براشون بفرستین. به امید دیدارتون. مرسی که وقت گذاشتید این ویدیو رو دیدید.